که زده بیرون از دل خاکش، یعنی یه شهید با لبای تشنه سینه چون. عشق یعنی یه جوون بی نام و نشون. عشق یعنی یه نماز با وضو گرفتن توی خون. یعنی انتظار تو دل یه مادر بیقرار، چشم تره مونده برا واسه یه نشونه یه مزار. عشق یعنی یه پدر که شب و بیداره تا سحر. عشق یعنی یه خبر یه مفقود و لسان. یه پلاک که بیرون زده از دل خاک، روی اون اسمی از یه جوون. یه پلاک از دل خاک